در اینجا ما الان داریم همون میلیگردهای ارزیمون رو با فاصله 15 سانتی متر از همدیگه قرار میدیم. این یک چیدمان اولیه است برای بستنشون. اون خط قرمزی هم که مشخص کردیم تا خود اون آرماتور ارزی دقت کنی 5 سانتی متر کاوره. از اون سمت هم همینجوری، یعنی اون قسمت بلوکی نمیچسبه. 5 سانتی متر به عنوان کاور فاصله داره. میلگرد فی 14 بود طبق نقشه و خمشون هم 12 برابر قدر خود میلگر، یعنی 12 برابر میلگر 14 که میشه 16 و 8 دهم یا همون 17 سانتی متر. و برای اینکه پرت نشه میتونیم 20 سانتی متر رو بگیریم که نهایتا میشه طول 1.5. الان ما اومدیم آرماتور ارزیمون رو قرار دادیم فاصله 15 سانتی متر. حالا میایم این میلیگردهای طولیمون رو که نوشته فی 22 هر 15 سانتی متر قرار میدیم. اولین کار این آرماتور اولی رو قرار میدیم. به این آرماتور اولی آرماتور شابلون هم در اصطلاح میگن. الان روی فیلم هم بهتون نشون میدم که چرا بهش میگه آرماتور شابلون. این همون میلیگرد اولیه فی 22 هست که دو سرش خم کردیم و به عنوان آرماتور شابلون استفاده میکنیم. یعنی هم آرماتور اصلیه هم ما بهش میگیم آرماتور شابلون. ابتداشو میبندیم اون سنجاقی اولی و انتهاش هم دیگه از اون ور دوباره میبندیمش. حالا میریم برای انتهاش، اونجا هم باز با سی میبندیم. این سیمی که استفاده میشه اینجا برای آرماتور، سیم آرماتور بندی بهش میگن یا سیم 1.5، یعنی قطر این سیم 1.5. حالا یه سیم آرماتور بندی دوباره از ابتدای همین میلگر شابلون به انتهای میلگر شابلون میبندیم. این سیم قراره تمام خم میلگرهای ارزی رو به صورت قائمه نگه کنه. روی میلگر شابلونه الان علامت زدیم با فاصله 15 سانتی متر با گچ سفید. حالا دلیلش رو متوجه میشی که چرا بهش میگم میلگر شابلون. دلیلش اینه که ما این علامت گذاری رو روش مشخص میکنیم. قسمت بالای سنجاقی ها رو هم یا هم آرماتور ارزی به همون سیم آرماتور بندی میبندیم که این خمشون به صورت عمود نگه داشته بشه. الان اون ور دیگه تکمیل شد، تمام سنجاقی ها رو بستیم. میایم سراغ این قسمت. این ورش هم دوباره یک آرماتور فی 22 همونجوری که توی نقشه داده در طول قرار میدیم. منتها این ور دیگه نیاز به بستن اون سیم آرماتور بندی طولی و اون علامت گذاری ها نیست، چون دیگه اون ور ما علامت گذاری کردیم، سیم رو بستیم. این ور دیگه فقط به صورت چشمی اینا رو به صورت صاف میبندیمشون. الان تمام آرماتورهای ارزیمون رو از دو سمتش بستیم. میام روی یکیشون علامت گذاری میکنیم فاصله میلیگردهای طولیمون که هر 15 سانتی متر بود. دو سمتش رو علامت گذاری میکنیم که دقیقا بدونیم اسپیسرهای پلاستیکی یا همون کاورامون رو کجا قرار بدیم که زیر این آرماتورهای طولی قرار نگیرن که با بستنشون مشکل پیدا کنیم. الان اون یکی آخری دقیقا مشخصه که زیر آرماتور قرار میگیره. اینو باید کمی این برتر قرار بدیم اسپیسرها رو. اون سمت هم به همین صورت علامت گذاری میکنیم که بتونیم آرماتورهای طولیمون رو ببندیم. اون تقریبا بره
حالا شروع میکنیم به گذاشتن اسپیسرهای پلاستیکی یا این کاورهای پلاستیکی. معمولا تو مشخصات فنیشون ذکر میشه که در هر متر مربع چه تعداد باید از این کاورهای پلاستیکی استفاده کنیم. به طور معمول برای پنداسیون‌های معمولی، یعنی پنداسیونی که زیاد تقویتی نداشته باشه و حجم بتونش کم باشه، 70 الی 80 سانتی متر فاصله هر کدومشونه. ولی برای پنداسیونی که تعداد تقویتی زیاد باشه، مثل همین پنداسیونی که الان داریم، و یا حجم بتونش زیاد باشه، فاصله رو کمتر میکنیم، بین 40 تا 50 سانتی متر فاصله رو کم میکنیم. الان با توجه به اون علامت گذاری که اولی کردیم، یعنی فاصله 15 سانتی متر، میدونیم که این کاورامون رو کجا قرار بدیم که زیر آرماتور طولی قرار نگیره. این کاور پلاستیکی انواع مختلفی داره. این مدلی که الان شما دارید می‌بینید برای فنداسیونه یا برای تیرها میشه استفاده کرد. به طور معمول، حالا با توجه به کیفیت هر کاور پلاستیکیه، معمولا بین 350 تا 500 کیلوگرم میتونن بار نقطه‌ای رو تحمل کنن. شما میتونید توی هر متر مربع مقدار بارتون و حجم بتونتون رو کلا بار مرده و زنده رو حساب کنید که به طور دقیق پیدا کنید که تو هر متر مربع چه تعداد نیاز دارید. از این کنار هم باز میتونید یک کاور پلاستیکی قرار بدیم که این فاصله رو حفظ کنه. این اسپیسرهای پلاستیکی از یه قدری تا قدر مشخصی رو میتونه توش قرار بدیم که با همین شاخک هایی که میبینید اینا باز میشن و از معمولا از میلیگرد 14 تا 32 رو میتونیم استفاده کنیم. تمام اینا تو مشخصات فنیشون ذکر میشه. شما با توجه به اون میلیگردی که دارین مدلش رو انتخاب میکنید و خریداری میکنید. کیفیتشون هم خیلی مهمه که کیفیت پلاستیکش کیفیت محکمی باشه که باعث شکستنش نشه. موقع خم کردن این میلیگردهای ارزی یا این سنجاقی‌ها دقیقاً باید خمشون 90 درجه باشه. اینو دقت کنید که موقعی که میخوایم میلیگرد شابلون رو در این طول قرار بدیم جلو عقب نباشن و به راحتی بتونیم کار رو انجام بدیم. این قسمت هم به همون صورت ما میلیگرد طولی رو قرار میدیم یا هم میلیگرد شابلون اولی رو و شروع میکنیم به بستن سنجاقی ها و اینجا که محل تلاقی دو تا نواره ارزی و طولی میشه دیگه اون سنجاقی ها قرار نمیگیره و هم آرماتور 22 به صورت کلی میاد زیر شبکه. حالا شروع میکنیم یکی یکی میلیگردهای طولی رو با همون فاصله 15 سانتی متری که علامت گذاری کرده بودیم قرار دادم. حالا همچنین آرما رو بیا. افسر کلا برو. اینجوری شد. برو برندش دو سر انتهای آرماتور طولی هم که خم میخوره و 12 برابر قدر میلیگرد 22 که میشه 26 و نیم. تو این قسمت بالا هم به همین صورت، اینجایی که عرض بیشتره ما میایم سنجاقی ها رو برش میدیم، البته با همون میلیگرد 22.